درود بر دوستان عزیز و همراهان همیشگی کانال انگلیسی در خانه. تو این ویدیو به سراغ یکی از تأثیرگذارترین فصل‌های کتابخانه نیمه بریم. فصلی که در اون نورا، زنی خسته از زندگی، در واقع دختری خسته از زندگی، در آستانه تصمیمی تلخ و دردناک قرار می‌گیرد. تو این بخش، فصل پادماده and the matter، نویسنده با زبانی شاعرانه و تلخ ما را به اعماق ذهن انسانی میبرد که از خودش، از دنیا و از رویاهای از دست رفته‌اش بریده است. در خلال جملات نورا رو میبینیم که با خود و با جهان در نبردی خاموش است، میان حس گناه، پوچی و میل به پایان دادن رنجها. این فصل تنها داستان یک دختر افسرده نیست، بلکه بازتاب روانشناختی بسیاری از انسان‌های امروزه که زیر فشار انتظارات، شکست‌ها و سکوت درونی حس می‌کنند جایی در این جهان ندارد. از دیدگاه روانشناسی، این فصل تصویری دقیق از افسردگی عمیق و بحران معنای زندگی رو ارائه میده. جایی که فرد احساس می‌کنه نه برای دیگران سودی داره و نه برای خود دلیلی برای ادامه. اما ما تو این ویدیو قصد داریم این فصل رو کلمه به کلمه و با دقت برای شما عزیزان ترجمه کنیم تا علاوه بر درک عمیق‌تر احساسات و مفاهیم، زبان ادبی نویسنده رو نیز بهتر لمس کنیم. تو این ویدیو ترجمه رو داریم، منتها در ویدیو بعدی که از همین فصل منتشر میشه، همین فصل رو از دو منظر دیگر بررسی می‌کنیم: از دیدگاه دستوری grammar analysis و همچنین از دیدگاه واژگان و ساختارهای زبانی لکسیکال ریسورس، تا بتونیم از این متن نه فقط برای لذت ادبی بلکه برای تقویت زبان انگلیسی در سطح حرفه‌ای بهره ببریم. پس همراه من باشید تا با نگاهی همزمان احساسی و تحلیلی به دل تاریکی نورا سفر کنیم و شاید پرتویی از معنا را در دل ناامیدی بیابیم. اگر این ویدیو رو دوست داشتید حتما محبت کنید، کانال رو سابسکرایب کنید، ویدیو رو لایک کنید، کامنت بذارید و این ویدیو رو هم به دوستانتون معرفی کنید. بریم سراغ ترجمه فصل بعدی کتابخانه نیمه شب، پادماده. 5 hours before she decided to die، 5 ساعت بیش از آن که تصمیم به مرگ بگیرد، as she began walking home، هنگامی که راهی خانه شد، her phone vibrated in her hand، تلفنش در دستش لرزید. Maybe it was easy، شاید ایزی بود. Maybe Ravi had told her brother to get in touch، شاید راوی به برادرش گفته بود با او تماس بگیره. No، oh hi Doreen، نه، oh سلام دورین. An agitated voice، where were you، صدای آشفته گفت کجا بودی. She'd totally forgotten، what time is it، کاملا فراموش کرده بود. ساعت چنده؟ I've had a really crap day، I'm so sorry، روز واقعا مزخرفی داشتم، خیلی متاسفم. We waited outside your flat for an hour، ما 1 ساعت جلوی آپارتمانت منتظر ماندیم. I can still do those lessons when I get back، وقتی برگردم هنوز میتونم درس لو رو برگزار کنم. I'll be 5 minutes، فقط 5 دقیقه طول میکشه. Too late، خیلی دیره. He's with his dad now for 3 days، الان پیش پدرشه 3 روزه. Oh I'm sorry، I'm so sorry، متاسفم، واقعا متاسفم. She was a waterfall of apologies، او چون آبشاری از عذرخواهی بود. She was drowning in herself، در خودش غرق میشد یا داشت در خودش غرق میشد. To be honest نورا، راستشو بخوای نورا، he's been thinking about giving up altogether، اون مدتیه داره به این فکر میکنه که کلن کنار بکشه. But he's so good، اما اون خیلی با استعداده. He's really enjoyed it،
واقعا ازش لذت برده. But he's too busy. اما خیلی سرش شلوغه. Exams، امتحانها، mates، دوستاش، football. Something has to give. یه چیزی باید کنار گذاشته بشه. He has a real talent. واقعا با استعداده. I've got him into bloody chopping. Please. من حتی کاری کردم که به شوپن لعنتی علاقمند بشه. لطفاً. A deep sigh. نفسی عمیق و خیلی عمیق کشیده شد. Bye نورا. خداحافظ نورا. نورا imagined the ground opening up. نورا در ذهنش تصور کرد که زمین زیر پایش شکاف برمی‌دارد. Sending her down through the lithosphere and the mantle. و او را به درون لیتوسفر و سپس گوشته زمین فرو می‌فرستد. Not stopping until she reached the inner core. تا جایی که به هسته درونی زمین برسد. Compressed into a hard, unfeeling metal. فشرده و سخت چون فلزی بی احساس. 4 hours before she decided to die. 4 ساعت پیش از آن که تصمیم به مرگ بگیرد. نورا passed her elderly neighbor Mr. Bangery. نورا از کنار همسایه سالخورده‌اش آقای بانجری گذشت. Mr. Bangery was 84 years old. آقای بانجری 84 ساله بود. He was frail. او ضعیف و شکننده بود. But was slightly more mobile since his hip surgery. اما بعد از جراحی مفصل رانش کمی سرحالتر و پرتحرک‌تر شده بود. It's terrible out, isn't it? هوا افتضاحه مگه نه؟ Yes, mumbled نورا. آره، نورا با صدای گرفته و زیر لب جواب داد. He glanced at his flower bed. او نگاهی به باغچه گلهایش انداخت. The irises are out though. اما زنبق‌ها شکفتند. She looked at the clusters of purple flowers. او به خوشه‌های گل‌های بنفش خیره شد. Forcing a smile as she wondered what possible consolation they could offer. و لبخندی زورکی بر لب آورد در حالی که با خود فکر می‌کرد این گل‌ها چه دلگرمی می‌تواند بدهند. His eyes were tired behind their spectacles. چشمانش از پشت عینک خسته به نظر می‌رسید. He was at his door. جلوی در خانه‌اش ایستاده بود. Fumbling for keys. و با کلیدها ور می‌رفت. A bottle of milk in a carrier bag that seemed too heavy for him. بطری شیشه‌ای در کیسه‌ای داشت که انگار برایش بیش از حد سنگین بود. It was rare to see him out of the house. به ندرت او را بیرون از خانه می‌دید. A house she had visited during her first months here. خانه‌ای که نورا در ماه اول اقامتش در اینجا به آن رفته بود. To help him set up an online grocery shop. تا کمکش کند فروشگاه اینترنتی مواد غذایی‌اش را راه‌اندازی کند. Oh, he said now. حالا گفت. I have some good news. یه خبر خوب دارم. I don't need you to collect my pills anymore. دیگه لازم نیست تو برام قرصامو بگیری. The boy from the chemist has moved nearby. پسر داروخونه نزدیک همین اطراف اسباب کشی کرده. And he says he will drop them off. و گفته خودش برام داروامو میاره. نورا tried to reply. نورا سعی کرد پاسخ دهد. But couldn't get the words out. اما کلمات از دهانش بیرون نمی آمدند. She nodded instead. در عوض فقط سر تکان داد. He managed to open the door. او بالاخره تونست در رو باز کنه. Then closed it. سپس آن را بست. Retreating into his shrine to his dear dead wife. و به پناهگاهش بازگشت. معبد کوچکش برای همسر عزیز و درگذشته‌اش.
That was it. همین بود. No one needed her. هیچ کس به او احتیاجی نداشت. She was superfluous to the universe. او زائده‌ای بی اهمیت در جهان بود. Once inside her flat, the silence was louder than noise. وقتی وارد آپارتمان شد، سکوت بلندتر از هر صدایی بود. The smell of cat food, بوی غذای گربه در فضا پیچیده بود. A bowl still out for Walter half eaten. کاسه‌ای هنوز بیرون مانده بود برای ولتر، نیمه خورده. She got herself some water. برای خودش کمی آب ریخت. And swallowed two antidepressant and stared at the rest of the pills wondering. دو قرص ضد افسردگی را بلعید و به بقیه قرص‌ها خیره شد در اندیشه‌ای مبهم. 3 hours before she decided to die. 3 ساعت پیش از آن که تصمیم به مرگ بگیرد. Her whole being ached with regret. تمام وجودش از حسرت میسوخت. As if the despair in her mind was somehow in her torso and limbs too. گویی اندوهی که در ذهنش بود به بدنش نیز سرایت کرده بود. به سینه، به دستها و پاهایش. As if it had colonized every part of her. انگار یأس سراسر وجودش را تسخیر کرده بود. It reminded her that everyone was better off without her. این فکر به او یادآوری می‌کرد که همه بدون او حال بهتری دارند. You get near a black hole. وقتی به سیاهچاله نزدیک میشی and the gravitational pull drags you into its bleak dark reality. نیروی گرانش تو را به درون واقعیت تاریک و بیرحمش میکشد. The thought was like a ceaseless mind cramp. آن فکر مانند گرفتگی مداوم ذهن بود. Something too uncomfortable to bear yet too strong to avoid. چیزی آنقدر آزاردهنده که تحملش دشوار بود و آنقدر نیرومند که نمیشد از آن گریخت. نورا went through her social media. نورا سراغ شبکه‌های اجتماعیش رفت. No messages. هیچ پیامی نبود. No comments. نه نظری. No new followers. نه دنبال کننده تازه‌ای. No friend request. نه درخواست دوستی. She was antimatter. او همچون پادماده‌ای بود with added self-pity که اندکی ترحم به خود نیز با خود داشت. She went on Instagram. وارد اینستاگرام شد. And so everyone had worked out how to live. و دید که انگار همه فهمیدند چگونه باید زندگی کنند. Except her. بجز او. She posted a rambling update on Facebook. در فیسبوک پستی طولانی و بی هدف گذاشت. Which she didn't even really use anymore. در حالی که از فیسبوک دیگر تقریباً استفاده نمی کرد. یا در فیسبوکی که دیگر تقریباً از آن استفاده نمی کرد. 2 hours before she decided to die. 2 ساعت پیش از آن که تصمیم به مرگ بگیرد. She opened a bottle of wine. بطری شرابی را باز کرد. Old philosophy textbooks looked down at her. کتاب‌های کهنه فلسفه از قفسه به او می‌نگریستند. Ghost furnishings from her university days. یادگارهایی از روزهای دانشگاه. When life still had possibility. زمانی که زندگی هنوز امکان و امیدی در خود داشت. A yucca plant and 3 tiny squat potted cacti. یک گیاه یوکا و 3 کاکتوس کوچک و توپل در گلدانهایشان. She imagined being a non-sentient life form sitting in a pot all day.
was probably an easier existence. با خود اندیشید که شاید زندگی یک موجود بی احساس که تمام روز در گلدانی می نشیند نوعی زیستن آسان‌تر باشد. She sat down at the little electric piano but played nothing. روی پیانوی برقی کوچک نشست اما هیچ نواخت. She thought of sitting by Leo's side. بیاد نشستنش کنار لئو افتاد. Teaching him Chopin's Prelude in E minor. آن هنگام که پیش درآمد شوپن در می مینور را به او آموزش میداد. Happy moments can turn into pain given time. لحظه‌های خوش اگر زمان کافی بگذرد می توانند به درد بدل شوند. There was an old musician's cliché about how there were no wrong notes on a piano. ضرب المثل قدیمی میان موسیقیدان‌ها بود که میگفت روی پیانو هیچ نوت اشتباهی وجود ندارد. But her life was a cacophony of nonsense. اما زندگی او آشوبی بود از صداهای ناهماهنگ و بی‌معنا. A piece that could have gone in wonderful directions. قطعه‌ای که میتونست به سوی نغمه‌های شگفت‌انگیز پیش برود. But now went nowhere at all. اما حالا به هیچ جا نمیرسید. Time slipped by. زمان لغزید و گذشت. She stared into a space. او در خلأ خیره ماند. After the wine, a realization hit her with total clarity. پس از نوشیدن شراب، ناگهان حقیقتی با وضوح کامل بر او آشکار شد. She wasn't made for this life. او برای این زندگی ساخته نشده بود. Every move had been a mistake. هر گامی که برداشته بود خطا بود. Every decision a disaster. هر تصمیمی یک فاجعه. Every day a retreat from who she'd imagined should be. هر روز فاصله دیگر از آن کسی که تصور می‌کرد روزی خواهد شد. Swimmer، شناگر، musician، موسیقیدان، philosopher، فیلسوف، spouse، همسر، traveler، مسافر، glaciologist، یخشناس، happy، شاد، loved، دوست داشته شده، nothing، هیچ. She couldn't even manage cat owner. او حتی نمیتوانست عنوان ساده‌ای چون صاحب یک گربه را برای خود نگه دارد. Or 1 hour a week piano tutor. نه تا معلم پیانو هفته 1 ساعت. Or human capable of conversation. نه تا انسانی که قادر به گفتگوست. The tablets were not working. قرص‌ها دیگر اثری نداشتند. She finished the wine. شراب را تمام کرد. All of it. تا آخرین قطره. I miss you. دلم براتون تنگ شده. She said into the air. این را در هوا گفت. As if the spirits of every person she'd loved were in the room with her. گویی ارواح تمام کسانی که روزی دوستشان داشت در همان اتاق با او بودند. She called her brother. به برادرش زنگ زد. And left a voicemail when he didn't pick up. و وقتی جواب نداد پیام صوتی برایش گذاشت. I love you, Joe. جو، دوستت دارم. I just wanted you to know that. فقط میخواستم اینو بدونی. There's nothing you could have done. هیچ کاری نبوده که بتونی انجام بدی. This is about me. این موضوع مربوط به خودمه. Thank you for being my brother. ممنون که برادر من بودی. I love you. Bye. دوستت دارم. خدا نگهدار. It began to rain again. دوباره باران گرفت. So she sat there with the blinds open. و او همانجا نشست در حالی که پرده ها را بالا داده بود. Staring at the drops on the glass.
و به قطره‌های باران که بر شیشه می‌لغزیدند خیره شد. The time was now 22 minutes past 11. ساعت حالا 11:22 بود. She knew only one thing with absolute certainty. او تنها یک چیز را با اطمینان مطلق می‌دانست. She didn't want to reach tomorrow. نمی‌خواست به فردا برسد. She stood up. بلند شد. She found a pen and a piece of paper. خودکاری و تکه کاغذی پیدا کرد. It was, she decided, a very good time to die. و در دلش گفت حالا بهترین زمان برای مردن است. Dear whoever، به هر که این نامه را میخواند. I had all the chances to make something of my life. من تمام فرصتها را برای ساختن زندگیم داشتم. And I blew every one of them. و هر کدامشان را از دست دادم. Through my own carelessness and misfortune، به خاطر بی‌دقتی و بدشانسی خودم، the world has retreated from me. دنیا از من فاصله گرفت. And so now it makes perfect sense. و حالا منطقی است that I should retreat from the world. که من هم از دنیا فاصله بگیرم. If I felt it was possible to stay، اگر حس می کردم ماندن ممکن است، I would، می ماندم. But I don't، اما چنین حسی ندارم. And so I can't، و بنابراین نمی توانم بمانم. I make life worse for people، من زندگی دیگران را بدتر می کنم. I have nothing to give، چیزی برای بخشیدن ندارم. I'm sorry، متاسفم. Be kind to each other، با یکدیگر مهربان باشید. Bye، خداحافظ. نورا.